بهار این دم شما را میبره بر سوی شهری قیصه ها تیلا یکان ای بچه ها شیری نکانی به بهار این دم شما را میبره بر سوی شهری قیصه ها. Gol, yes! Gott Gott. The don't you ask you in the chi? La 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 la. Gol, yes, yes! داد نکن جین. گفت خور رفته است. بیدار کردی با. من چه گفتم که داد نگو. کودتان اشیاء گفته و کبه بیدار کردی. تلفن باتیش؟ تلفن گفت خب باتیش؟ داد نکن. من اشولشی نه بچم. من اشوله گفتگیم نه. من الله گفتم که او کد خواب رود. میدونی چوبه؟ چوبه؟ چون که یک شیر بچه هم خیلی خوابش نبرده است شبه. این طرف گشته است اون طرف گشته است خوابش نبرده است خلاصه. این شیر بچه در یک جنگل زیبا زندگی میکرد از قطعی دوستانش خرس، فیلچه، پلنگ، زرافه. این شیر بچه روزانه زیاد بازی کرده است، تلفن بازی کرده است، فوتبال بازی کرده است. خلاصه مانده شده است. شب شده است. وقتی جاگهش میرد خوابش نبرده است. بعد پیش دوستش فیلچه رفته است. دروازه فیلچه تق تق کرده است. درک شده. سلام فیلچه. سلام شیر بچه. آشنا من خوابم نبرد. ساز چیکار کنم؟ فیلچه گفته است این خیلی آسان تو سر بالیش من خوابت میبره. شیر بچه خانه‌ش رفته است. سرش بالیش مانده است. با خوابش نبرده است. با عجاقه خسته است. این دفعه پیش دوستش زرافه رفته است. گفته زرافه من میخوام خواب رفتن لیکن خوابم نآمد چیکار کنم؟ خوابم نبرد امشب. زرافه گفته سرت روی بالیش من خوابت میبرد. شیر بچه گفته است که من این کارا کردم زرافه لیکن خوابم نبرد. زرافه گفته است تو چشمات پوشیده بودی یا نه؟ گفته است نه چه خیلی چشمات پوشم. خیلی بالیش به سر تمام چشمات پشت خوابت میبره. گفته است رحمت زرافه رفت از خانه شان سرش بالیش مانده است چشماش پوشیده است با خوابش نبرده است با عجاقش خسته است. این دفعه پیش دوستش خرس رفته است. رفته است سلام علیک کرد است احوال پرسی کرد است. بعد گفت خرس پرسیده است که اینجا بود که داریم نصف شب آمدی خانه ما. شیر بچه گفته است که من خوابم نبرد آشنا چیکار کنم که خوابم بره؟ میخوام خواب روم لیکن خوابم نمیبره چیکار کنم؟ خرسک گفته است که سرت بالیش ما. گفته است من این کارا کردم خوابم نبرد. چشمات پوش. گفته است چشمام پوشیدم سر من بالیش موندم لیکن خوابم نبرد که نبرد چیکار کنم دیگه؟ درباره خواب رفتن هم فکر کردی یا نه؟ گفته است نه درباره خواب رفتن چه خودم فکر میکنه؟ درباره خواب رفتن این خیلی فکر میکند که چشمات پوش سر بالیش موند. این چیز فکر کن که حاضر وقتی خواب حاضر شب همه دوستای توی هم خواب تو باید خواب روی. شیر بچه رحمت گفته است دوستش به خانه‌شان رفته است سرش بالیش مانده است چشماش پوشیده است درباره خواب رفتن فکر کرده است. درباره این فکر کرده است که حاضر وقتی خواب حاضر شب تمام دوستانش خرسک و فیلچه هم خوابن اینم باید خواب روه. این پهلو گشته است اون پهلو گشته است باز خوابش نبرده است. با ناراحت شده است با عجاقه خسته است. این دفعه رفت است پیش دوستی چهارمش
پلنگ. وقت دروازه پلنگ تق میکند، پلنگ میبیند شیر بچه چشماش سرخ، بیخوابی، کشیدگی، خسته شدگی. گفت یگان حادثه شد چشمات سرخ شیر بچه؟ چی گپ؟ میگه نه یگان حادثه نشد، فقط خوابم نمیبرد. همین بیخوابی من عذاب داد. چیکار کنم؟ پیش تو آمدم که برام کمک کنی. شاید راهی حل همین مشکل تو دانی. شاید یگان مسئله نغز میتی برای من که خوابم برد. پلنگ گفت است همینم کار، آخه آسان خواب رفتن سر بالش میمونی چشم میپوشی خوابت میبرد. شیر بچه گفت است من این کارا کردم پلنگ، چشمم پوشیدم سر بالش ماندم خوابم نبرد. پلنگ گفت است که تو درباره خواب رفتن باید فکر کنی. خب درباره خواب رفتن هم فکر کردم ولی خوابم نبرد. با این طرف گشتم اون طرف گشتم چشمم هم پوشیدم لیکن نشد که نشد. پیش تو آمدم شاید یگان راهی حل این پرابلمی من دانی تو. پلنگ گفت است که من فهمیدم برای چی خوابی تو نمیبرد. تو وقتی خواب رفتن زیاد میجنبی، یکمش. دویمش این که باید افسانه گوش کنی یا اینکه الله. اگر خواهی که خوابت برد تو حاضر خانتان رو، سرت بالشت مان، چشمات پوش، درباره خواب رفتن فکر کن. از مادرت یا از بیبیت خواهش کن که برای تو افسانه گوید یا اینکه الله گوید. همین کار کن خوابت میبرد. شیر بچه از بس که سبب بیخوابیش فهمیده بود خرسند شده است، رفت از خانه‌ش اون چشماش پوشیده است، تمام همین حادثه مادرش رو نقل کرده است. مادرش گفت است که خب من برای تو افسانه میگم خواب رفت. شیر بچه سرش بالشت مانده است، چشماش پوشیده است، درباره خواب رفتن فکر کرده است. بعد مادرش یک قصه زیبای برایش نقل کرده است. وقتی قصه نقل میکند خیلی بزودی، با آسانی، براحت خوابش برد است شیر بچه. برای همین من اوقات به الله گفتم که خوابش برد. اگر مادرت میبود الله میگفت، اگر مادرت میبود از پیشونش بوسه میکرد خوابش میبرد. برای همین تو آرام بازی کن، اوقات بیدار نشود. مادرت که از کار آمد همراه بازی میکنی. مالش فهمه شد؟ دلا یکان ای بچه ها، شیری نکنی به بها. این دم شما را ببره بر سوی شهری قیصه ها. دلا یکان ای بچه ها، شیری نکنی به بها. این دم شما را میبره بر سوی شهری قیصه ها. گل غنچه ها ای کودک ها، شیری نکن خنده نکن. گل غنچه ها ای کودک ها، شیری نکن خنده نکن. بهری شما آورده یک گل زی باغی